خب امروز محتوامون در مورد اینه که کسایی که وارد حوزه عکاسی و فیلم برداری میشن چه دغدغه هایی دارن و چه سوالاتی براشون پیش میاد. سلام، عرض ادب و احترام. من حامد آقایی هستم، ملقب به 53 و شما تو کانال 53 پیکس هستید. امروز محتوامون در مورد اینه که ما چجوری میتونیم وارد حوزه عکاسی و فیلم برداری بشیم و وقتی وارد این حوزه میشیم چه سوالات و چه دغدغه هایی برامون پیش میاد که ما این سوالات رو یه تعدادش رو شما از ما پرسیدین و ما یه تعدادش هم جمع آوری کردیم که امروز کلا این محتوا رو ببندیم دیگه، کلا پایه و اساس عکاسی و فیلم برداری رو پاسخ بدیم و به نظرم این محتوامون طولانی خواهد بود و پیشنهاد میکنم کسایی که حوصله‌شو ندارن یا فعلا وقتشو ندارن این ویدیو رو نگه دارن یه جایی سیو کنن که حتما تو فرصت مناسب این ویدیو رو ببینن. ولی حتما بهتون پیشنهاد میکنم که این ویدیو رو ببینین، مخصوصا برای عکاسای آماتور و فیلم برداری که تازه این کار رو شروع کردن. کلا پیشنهاد میکنم دیگه، این محتوا کلا به دردتون میخوره. مثل اینه که این محتوا و پایه و اساس این کارا مثل اینه که خوردم به میکروفون، پایه و اساس عکاسی و فیلم برداری اگر اینا رو بلد نباشیم تو آینده تو کارهای حرفه‌ای به مشکل میخوریم. از این قبال امروز در محضر استاد امیررضا طاهر هستیم که الان پشت دوربین هستن و امروز افتخار اینو دادن که پشت رول باشن و یه میکروفون هم دست اونا. آقا امیر حتما ازشون دعوت میکنم که بیاد جلوی تصویر، ما تصویرشون رو داشته باشیم، بعد بریم ادامه محتوا. امیر بیا. امیر هدفون و اینا داره، باید اینا رو در بیاره بعد بیاد. امیر اینجا هم تصویر داریم، اینجا بله. میتونی خود رو بیا پایین. آره. سلام، عرض احترام. خیلی خوشحالم که امروز در خدمتتون هستیم. امیدواریم که محتوای به درد بخور و کاربردی براتون باشه. ما خیلی شبیه همیم. آره، ما هر کجا میریم میگن داداشین با هم. آره، داداشین. آره، ارادت. قربونت. آره، امروز یه تعداد سوالات رو امیر جمع آوری کرده. امروز میخواد اینا رو دونه به دونه شو از من بپرسه و با هم دیگه یه مکالمه، یه گپ و گفتی با هم داشته باشیم تا یه محتوای کلی و به درد بخوری امروز ایشالله داشته باشیم. خب بریم سراغ محتوا. هیچی دیگه، یه چای قهوه کنار خودتون داشته باشین مثل همیشه، یه دفترچه خودکاری حتما همراهتون باشه. امروز کلا بریز بپاش. خب بریم سراغ اولین سوال و قبل از اینکه وارد بشیم به این مباحث اینو بگم که امیر، ما این محتوامون خیلی دلیه و خیلی حالت گپ و گفتی داره، خیلی ادیت چندانی هم روش نمیزنم، اصلا سناریو خاصی هم ندارم. تو محتواهای قبلی سناریو میچیدیم، محتوا رو درست میکردیم، بعد میرفتیم ضبط. امروز هیچ محتوایی نداریم که از روش بخونیم یا حفظ کنیم بگیم بهتون. امروز اینجوری دلیه و نسبت به اون تجربه ها و تحصیلاتی که حالا من داشتم در مورد اونا حرف میزنیم و امیرم توی این محتوا حتما کمکم میکنه که محتوای با ارزشی برای شما باشه. امیر بریم سراغ اولین محتوا و اولین سوال. بله بفرمایید. بفرمایید دیگه، شما میفرمایید. خب یکی از سوالاتی که برای بیشتر عکاسان مبتدی خیلی از اولش بوده در مورد مثلث نوردهی، میشه یه توضیحاتی در موردش بدی حامد جان؟ در مورد مثلث نوردهی رو امیر میشه گفت که پایه و اساس اصلا کلا عکاسی و فیلم برداری دیگه، اصلا دوربینه، پایه اساس دوربینه. ما تو عکاسی مثلث نوردهی داریم. مثلث نوردهیمون تشکیل میشه از سرعت شاتر، دیافراگم یا اپرچر یا همون، و مثلث زاویه سوممون همون ایزو. در مورد اینا اگه بخوام خلاصه این محتوا رو یکم خلاصه تر بگیم دیگه، در مورد هر کدومشون قبلا محتوایی ضبط کردیم، میتونن بچه ها اون محتواها رو ببینن.
در مورد سرعت شاتر اینجوری بگم که ما یه پرده شاتر داریم جلوی دوربینمون، جلوی سنسورمون. قبل از اینکه سرعت شاتر رو بگم من اول اینو بگم که مثلث نوردهیمون در کل نور ورودی به دوربینمون رو کنترل میکنن، یعنی کنترل نور ورودی رو به عهده دارن. سرعت شاتر اینجوری به عهده داره که ما یه پرده شاتری جلوی سنسورمون داریم، این با باز و بسته شدنش نور ورودی به سنسور رو کنترل میکنه. حالا هر چقدر سرعت این پرده شاتر بالا باشه قطعا نور ورودی به دوربین کمتر خواهد بود، به خاطر همین ما نور تصویرمون تاریک تره. گفتم بالا دیگه، سرعت شاترمون اگه بالا باشه تصویرمون تاریک تره و اگه سرعت شاترمون پایین باشه نور ورودی به دوربینمون بیشتر خواهد بود، به خاطر همین تصویرمون روشن تره. ولی به غیر از این وظایفی که سرعت شاتر و پرده شاتر به عهده داره، یه وظیفه دیگه ای هم که به عهده داره بحث فریز کردن تصویره. ما اگه سرعت شاترمون بالا باشه میتونیم هر چیز متحرکی رو میتونیم فریز کنیم، یعنی هر ثانیه از اون تصویر رو ثبت کنیم. ولی اگه سرعت شاترمون پایین باشه مثل عکسای لانگ اکسپوز میتونیم تصویرمون رو کشیده تر بگیریم. همون مثلا تصویرهای خیابون رو میبینین که نمونه هاشو میبینین که نور چراغا کشیده میشه، یا امیر مثال بزن تصویر مثلا لانگ اکسپوز آبشار رو داریم، وقتی تو حالت لانگ اکسپوز عکاسی میکنیم نور آبشار کشیده تر میشه و خیلی نرمتر و روانتر این اتفاق میفته. در مورد سرعت شاتر کلا بگیم یا رد بشیم در مورد اپرچر رو، یا سوالات بعدی در مورد سرعت شاتر و اینا هم هستن؟ ببین بچه ها در مورد حالا دیافراگم و در مورد ISO هم پرسیدن. خب ما مثال زدیم دیگه. خب اگه تو سوالات بعدیمون اگه سرعت شاتر و اپرچر و ایزو هستن، من به کلی این مثلث نوردهی رو جمع بندی کنم. در مورد سرعت شاتر گفتم، قبلا هم گفتم یه محتوای جدا داریم، حتما بهتون پیشنهاد میکنم تو پلیلیست مثلث نوردهی حتما اون ویدیو رو ببینید، خیلی پایه و اساسه تو عکاسی و فیلم برداری. در مورد دیافراگم و اپرچر که تو گوشی اکثرا به اصطلاح پورتریت ما این اصطلاح رو میشناسیم و با کلمه اختصاری F مشخص میشه. این همون دریچه و گشودگی تصویر ما. یه تیغه های دیافراگم می‌داریم که اینا باز و بسته میشن و نور ورودی به دوربینمون رو کنترل میکنن. اگر دیافراگممون یا عدد اپرچرمون پایین باشه، مثلا F2.8 یا 1.8 یا حتی 1.4، این دیافراگممون بازتر خواهد بود و نور ورودی به دوربینمون بیشتر خواهد بود و تصویرمون به تبع روشن میشه. و اگر دریچه دیافراگممون تنگتر و بسته تر باشه، نور ورودی به دوربینمون کمتر خواهد بود و تصویرمون تاریکتر میشه. هر کدوم از اضلاع این مثلث نوردهی به غیر از نور ورودی به دوربینمون یه ویژگی های دیگه ای هم دارن. مثلا دیافراگم، سرعت شاتر رو گفتیم دیگه، ولی دیافراگم همون بلور شدگی و تار شدگی پشت سوژه رو تعیین میکنه. اگر عدد دیافراگممون پایین باشه، بلور شدگی بک‌گراندمون بیشتر خواهد بود و اگر عدد دیافراگممون بالاتر باشه، همه چی رو به صورت تخت میبینیم دیگه. یعنی درست. هیچ عمق میدانی برامون ایجاد نمیشه. میخواستم در مورد این داستان عمق میدانم برامون بگی، نقش عمق میدان در دیافراگم یا دیافراگم در عمق میدان. من اونجوری که تو سوالات دیدم در مورد عمق میدان یه سوال دیگه ای هم هست. آره در مورد اون پس اونجا در حرف میزنیم. در موردش صحبت کنیم. در مورد دومی یعنی ضلعمون حرف زدیم، حالا سومین ضلعمون در مورد ایزو یا حساسیت سنسورمون. ایزو همون حساسیت سنسور. وقتی ما ایزو رو بالا میبریم، عدد ایزو رو بالا میبریم، ما بیس عدد ایزو رو 100 در نظر میگیریم. اگر بالاتر ببریم یعنی حساسیت سنسورمون رو
بالاتر میبریم و اگر حساسیت سنسورمون بالاتر میشه نور ورودی به دوربینمون بیشتر میشه. اینو خیلی از بچه ها نمیفهمن، یعنی متوجه نمیشن که این چه جوری اعمال میکنه. یه چیز خیلی ساده و عامیانه اگه براتون بگم اینجوریه که وقتی حساسیت سنسورمون رو بالاتر میبریم سنسور تصمیم میگیره از باتری دوربین انرژی بیشتری رو مصرف کنه و پیکسل ها، هر کدوم از پیکسل ها انرژی بیشتری رو دریافت میکنن و با انرژی بیشتری نور رو دریافت میکنن و همین باعث میشه که تصویرمون روشن‌تر باشه. ولی ما اینو امیر در نظر داریم که اگر ایزو رو خیلی بیش از اندازه بالا ببریم نویز داخل تصویرمون ایجاد میشه و اینم تو یکی از مطالبی که من داشتم میخوندم خیلی جالب بود، خیلی عامیانه توضیح داده بود. میگفت که وقتی انرژی بیشتری رو هر کدوم از پیکسل ها از باتری دریافت میکنن این پیکسل ها کنار هم اینجوری میلرزن. خب تو تصویر میفته اینجوری میلرزن. خب و همین لرزیدن بین پیکسل ها فاصله ایجاد میکنه و همین فاصله باعث میشه که ما نقطه های RGB رو تو تصویرمون مشاهده کنیم. به خاطر همین نویز هامون یا به شکل قرمز رنگه یا آبی رنگه یا سبز رنگه. به خاطر همینه. پس اینو در نظر بگیریم که ایزو یعنی حساسیت سنسورمون و با بالا رفتنمون تصویرمون روشن‌تر میشه، با پایین اومدنشون تصویرمون تاریک‌تر میشه و خیلی بهتره که یعنی اکثر ما عکاس‌ها بیس ایزو رو تو عدد 100 در نظر میگیریم. حالا بعضی از دوربین ها حداقل یعنی 80 و 50 رو هم دارن و بعضی از دوربین ها اینم مونده دوربینمون چه شکلی باشه دیگه، چه قیمتی باشه. با بالا رفتن قیمتش قطعاً ایزوهای بالاتری تو دوربین خواهیم داشت. بسیار خوب حامد جان، ممنونم از توضیحاتت. قربان شما. به نظرم کامل بود، لازم نیست حالا من چیزی هر رو کجا اضافه که کنم هر کجا که احساس کردی یه چیزی ناقصه یا از نظر مخاطبی یه چیزی رو متوجه نمیشن بچه ها، حتما پیشنهاد بده که در مورد چشم، اونم حتما حرف بزنیم. حتما. دغدغه بچه ها در مورد استفاده از حالت دستی هم خیلی مطرحه، اینکه اتوماتیک بگیریم، منوال بگیرم، نمیدونم تو حالت پی بگیرم، تو حالت تیوی بگیرم. حالا در مورد این حالت دستی و منوال میخوام که در موردش صحبت کنیم. خیلی یه سوال کلیه این. خب اگه بخوایم در مورد این خیلی مفصل‌تر توضیح بدیم محتوا خیلی طولانی میشه، یعنی میشه گفت که یه ساعتی میشه در موردش حرف زد، در مورد این مودهایی که داخل دوربینمون هستن. ولی در مورد منوال یا دستی بودنش یه خلاصه توضیح اگه بخوام براتون بگم، با حرف اختصاری M مشخص میشه داخل دوربینمون. وقتی میندازیم رو حالت M یعنی همه چی دست خودمونه، یعنی این مثلث نوردهی رو خودمون تصمیم میگیریم که رو چه اعدادی باشه. مثلا دیافراگم میخورم به این میکروفون ها. یعنی عدد دیافراگم خودمون تنظیم میکنیم، سرعت شاتر رو خودمون تنظیم میکنیم و ایزو رو خودمون تنظیم میکنیم. ولی وقتی رو حالت ها و مودهای مختلف قرار میگیریم، مثلا تیو یا رو دوربین های مختلف متنوع دیگه، این حرف اختصاریه، رو تیوی که همون سرعت شاترمون میشه یا رو ایوی که اپرچرمون میشه، اگه روی اینا قرار بگیریم روی یکی از این اضلاع میتونیم ما تصمیم بگیریم. مثلا میگیم اولویت سرعت شاتر. وقتی رو تیوی، رو مود تیوی قرار داریم، سرعت شاتر رو ما خودمون تنظیم میکنیم. مثلا میخوایم بگیم که 1/100 ما عکاسی میکنیم ولی بقیه پارامترها رو خود دوربین برامون تصمیم بگیره. یا رو حالت AV همون جوریه، ما دیافراگم خودمون تصمیم میگیریم که چه حالتی باشه و اون یکی پارامترها رو خود دوربین تصمیم میگیره که نسبت به نور ورودی به چه شکل باشه. رو حالت اتوماتیک هم کلا دوربین تصمیم میگیره، یعنی ما هیچ کاره ای نیستیم. اکثر ما عکاسا هم قبل از استفاده از رو حالت M یا همون منوال دستی
رو حالت اتوماتیک عکاسی کردیم و از اون ور اشاره میکنه که نه ما عکاسی نکردیم ولی ما عکاسی کردیم. باید یعنی عکاسی کنیم. اولویت عکاس اینه که اصلا عکس بگیری ببینی به چه شکلی در میاد دیگه. تا همون اولویت تو اوایل عکاسی بلد نیستیم اینا رو. درسته، ولی خب نباید این ادامه دار باشه. آره، به خاطر قطعاً. اینکه قطعاً آدم همین. بد عادت میشه قطعاً همین. و نهایتا خب ببینید دوربین یک ابزاره، خب و باید در خدمت ما باشه، قطعاً ما نباید در خدمت دوربین باشه. قطعا همینجوره. همونطوری که امیر گفت نباید این عادت بشه و ما هی بگیم که با خودمون تصمیم بگیریم بگیم که حالا دوربین خودش فکر میکنه دیگه، دوربین خودش تصمیم میگیره. نه، اینا تو مراحل بالاتر، حرفه‌ای تر، وقتی ما میخوایم تکنیک ها رو اجرایی بکنیم، مثلا تکنیک لانگ اکسپوز رو اجرایی کنیم، دیگه اون موقع دوربین نمیدونه که ما چی در نظر داریم. به خاطر همین ما خودمون سرعت شاتر رو میاریم پایین تر و عدد دیافراگممون رو میاریم پایین تر یا بالاتر نسبت به نور ورودیمون. اون موقع ما باید به دوربین بگیم که ما فلان چیز رو در نظر داریم و فلان تکنیک رو میخوایم که اجرایی کنیم. در مورد تکنیک ها و فلان قبلا هم محتوا تو کانالمون داریم که حتما به بچه ها میگم که قبل تموم شدن این محتوا حتما برن این محتواها رو بگن. قبل اینکه بریم اون یکی سوال، میخواستم اینو بگم که وسط های محتوا هر موقع که ما میگیم ما فلان محتوا رو داریم تو کانال، داخل دیسکریپشن در مورد اون موضوع لینک هاشو میذارم، حالت تقسیم بندی شده، شما میتونین به راحتی در مورد اون سوال همون محتوا رو ببینین. بریم سراغ ادامه سوال. حامد، تو آخرین پستی که تو اینستاگرام گذاشتی در مورد قانون 1/3 و خطوط راهنما البته صحبت که نکردی، در واقع فقط محتوا بود. در مورد اینا هم برامون تعریف کن، در مورد ترکیب بندی و کادر. اگه بخوایم یه چیز کلی در مورد ترکیب بندی و کادر بندی بگیم، یکی دو تا پست آخرم هم تو یوتیوب در مورد کلن این 5 تا و 6 تا کادر بندی و ترکیب بندی های مهم بود که خیلی با بچه ها گپ و گفت زدیم. من اول هر چیزی تو یاد گرفتن کادر بندی و ترکیب بندی میگم که همیشه یعنی تو این اعتقاد بودم. وقتی وارد حوزه عکاسی و فیلم برداری شدم، یعنی موقعی که رفتم دانشگاه سال 96، ما بعضی از اساتید رو داشتیم که خیلی مقید، یعنی خیلی چارچوب به ترکیب بندی و کادر بندی هستن و هیچ موقع نمیخوان این رو از دست بدن یا به غیر از این کادر بندی و ترکیب بندی ها عکسی رو بگیرن. ولی من هیچ موقع اینجوری فکر نکردم از اولش، یعنی بر این اساس بودم که هنر هیچ موقع چارچوب کلی، چارچوب خاصی نداره. یعنی ما برای یاد گرفتنمون، برای یادگیری و آموزشمون باید یه تعدادی از کادربندی و ترکیب بندی ها رو بلد باشیم، ولی این مقیدمون نکنه که ما همیشه قراره رو این ترکیب بندی ها و کادر بندی ها عکاسی کنیم. در مورد این پست آخری که امیر میگه، در مورد چند تا 5 تا یا 6 تا کادر بندی مهم تو عکاسی و فیلم برداری بود. یکی کادر بندی فریم ویدین فریم، همون کادر تو کادر بود. یکی در مورد قانون 1/3، یکی در مورد نسبت طلایی، همون گلدن ریتیو، همون مارپیچ فیبوناچی. در مورد تقارن بود و در مورد نقطه گریز بود. همینا بودن تا جایی که یادمه، که حالا اگه میخوایم مفصلتر این محتوا رو ببینیم پیشنهاد میکنم که این کادر بندی رو از دست ندین، خیلی برای ابتدای اوایل عکاسی خیلی مهمه. ما یه تعدادی از ترکیب بندی ها و کادر بندی ها رو تو عکاسی و فیلم برداری داریم که با اینا شروع میکنیم عکاسی و فیلم برداری میکنیم.
ولی در آینده در مراحل بالاتر حرفه‌ای تر مجبور نیستیم که این ترکیب بندی ها رو حفظ کنیم. ما میتونیم نسبت به سلیقه و ژانری که داریم عکاسی میکنیم این ترکیب بندی ها رو بشکنیم و هیچ ایرادی هم نداره، ولی زمانی ایراد نداره که ما اون رو بلد باشیم. امیر حتما دیدید مثلا ما نقاشیایی میبینیم، مثلا تو نمایشگاه های بزرگ طرف یه خطی وسط صفحه میکشه. خط خوبه، موز میذارن. خب حالا در مورد اون خطه بگیم، یکی از استادامون یه چیز خیلی خوبی گفت که اون خط کشیدن زمانی خوبه تو همه هنر رو بلد باشی، ولی کسی که در اوایل کار میاد اون خط رو میکشه اگه در موردش توضیحی هم بخوای نمیتونه توضیح بده. ولی اگه از فرد حرفه‌ای بخوای در مورد اون خط ساده توضیح بخوای، یه ساعت یه روز میشینه در مورد اون خط ساده برای توضیح میده. بحث بین آماتور بودن و حرفه‌ای بودن اینه که ما عکسی که یا ویدیویی که میگیریم رو در موردش بتونیم حرف بزنیم. این ترکیب بندی ها و این کادر بندی ها به ما کمک میکنن که ژانرمون و سبکمون رو مشخص کنیم و در موردشون بتونیم حرف بزنیم. یه محتوای جداگونه قبلا تو کانالمون گذاشتیم در مورد تفاوت سبک با ژانر. اگه خیلی خلاصه اینجا بخوام براتون توضیح بدم، خیلی مرتبط با کادر بندی و ترکیب بندیه. ژانر، ما یه تعداد ژانری داریم، مثلا ژانر اجتماعی داریم، ژانر مستند داریم، ژانر پورتره داریم، بگو دیگه، ژانر لندسکیپ داریم، ژانر فشن داریم، یا صنعتی تبلیغاتی که ما خودمون داریم کار میکنیم. خیلی حتی میشه گفت خیلی داریم دیگه، ژانر خیلی داریم. حتی ژانر منظره با ژانر لندسکیپ تفاوت داره، رو اینا هم میشه بحث کرد. ولی ما سبک از یه طرف داریم، سبک داریم مثلا طرف وینتیج عکس میگیره، سبک داریم طرف کلا عکاسی سیاه‌سفید میکنه، سبک داریم طرف اکسپرسیونیسم نقاشی یا عکاسی میکنه، از نور و سورئال، طرف از نورهای تیز استفاده میکنه، از نورهای نرم استفاده میکنه. اینها برمیگرده به این که عکاس یا تصویربردار چه سبکی رو در نظر داره، نسبت به اون سبک خودش تصمیم میگیره که نورش چجوری باشه، کادر بندیش چجوری باشه و ترکیب بندیش چجوری باشه. در مورد کادر بندی و ترکیب بندی خیلی مفصله، نمیخوام خیلی بازتر کنم و این محتوا الکی کش بیاد. در مورد این اگه میخواین که در مورد ترکیب بندی و کادر بندی اطلاعات زیادی داشته باشین، پیشنهاد میکنم که حتما محتوای قبلی رو بچه‌ها ببینن. حامد، بچه‌ها در مورد زاویه دوربین هم سوال کردن، در موردش توضیح بده بی زحمت. زاویه دوربین، همچنان میگم در مورد زاویه دوربین قبلا محتوایی ضبط کردیم، بچه‌ها میتونن در مورد زاویه ها اطلاعات کافی داشته باشن. در مورد حتی کادربندی های سینمایی هم یه تعداد اینکه زاویه هایی که مثلا لو انگل، آی لول، های لول یا اوورهد، در مورد اینا حرف زدیم، یا حتی در مورد کادربندی ها که کدوم کادربندی ها تو سینما بیشتر استفاده میشه، مثلا میدیوم شات، اکستریم کلوزآپ، یا حتی چی میگن، خیلی داریم. یعنی چی بود در مورد دیتیل میگرفتیم؟ از بالا میگیرن؟ نه، فقط از خود مثلا داریم از این فقط تصویر گرفته بشه. کلوزآپ دیگه. نه به غیر کلوزآپ یه چیزی، اکستریم کلوزآپ. نه به غیر اکستریم کلوزآپ، اونا رو در مورد بیشتر در مورد شخص صحبت میکنن. خب ولی در مورد یک شیئی چی میگفتن خدای اونو؟ خب فرقی نداره، ببینید حالا شما خودت بهتر میدونی، ولی کلوزآپ میتونه از یک محصول باشه، از یک جسم باشه و از یک شخص باشه. حالا چه اکستریم کلوزآپ، اینسرت. آره یادم رفت. در مورد اونا، در مورد کادربندی سینمایی حرف زدیم، ولی اگه بخوام یه چیز خیلی خلاصه تر براتون بگم اینه که ما 3 زاویه اصلی داریم، چه فرق نمیکنه تو عکاسی باشه یا تو سینما و فیلم برداری باشه.
آی لول همین زاویه‌ای که الان امیر دوربین رو تنظیم کرده دارین از این زاویه من رو میبینین، یعنی سطح چشم. زاویه آی لول که های لول، ببخشید اشتباه گفتم، زاویه های لول که دوربین از بالا یک شخصی رو میگیره، یا زاویه لو لول یا همون لو انگل که دوربین میاد پایین و از زاویه پایین تر سوژه رو میگیره. در مورد اگه بخوام خیلی خلاصه تر براتون بگم، آی لول یا همون سطح چشم یه زاویه‌ایه که خیلی دوستانه، یه چیز خیلی نرماله. تو اکثر فیلم ها ما این زاویه رو مشاهده میکنیم. زاویه های لول وقتی دوربین میاد پایین تر سوژه کوچیکتر دیده میشه، بحث حقارت به سوژه میاد، بحث ضعیف بودن به سوژه میاد. آره گفتی چی؟ پایین تر ها، بالاتر. های لول رو گفتم. بالاتر دیگه، دوربین میاد بالا. آره دیگه، دوربین میاد پایین تر سوژه کوچیکتر در نظر گرفته میشه. آقا میاد بالاتر، چطور میاد پایین تر؟ نه دیگه، دوربین میاد پایین تر سوژه کوچیکتر دیده میشه دیگه. الله اکبر، من نمیدونم. چرا دیگه اینجوریه دیگه. چیزی یادم افتاد، شیافو کی میکنه تو از اون خیلی سمه بود. این دیگه کی رو اولین بار گفت. نه اینجوریه دیگه، ما وقتی از یه سوژه‌ای از بالا تصویر برداری میکنیم، عکس میگیریم، سوژه کوچیکتر دیده میشه. وقتی زاویه دوربین رو میاریم پایین تر، اون شخص یا اون جسم بزرگتر دیده میشه. خب زاویه دوربین از بالا، از بالای دیگه. آره دیگه. خب دیگه میگی پایین آقا. نه اگه اشتباه گفته باشم. آره هی تاکید میکنی خودش. آره اشتباه گفتم. وقتی که زاویه بالاست. آره زاویه دوربین وقتی از بالاست یعنی همون های لوله. خب جسممون یا شخصمون کوچیک دیده میشه. خب شما در نظر بگیرین ما از بالا یک ساختمونی، یک خیابون رو و یک شخصی رو از اونجا میگیریم، شخص خیلی کوچیکتر دیده میشه. ولی وقتی زاویه دوربین رو میاریم پایین تر، شخص خیلی بزرگتر دیده میشه و خیلی پرقدرت و اکثرا تو سینما، تو سریال ها و فیلم های ابرقهرمانی از این زاویه دوربین بیشتر استفاده میشه تا اون شخص رو خیلی بزرگنمایی روش اجرا بشه و خیلی اغراق بشه که این شخص خیلی پرقدرته و این شخص خیلی چجوری میگه، خیلی با دیسیپلینه. اینجوری میشه که زاویه دوربین تصمیم میگیره روی معنی تصویر و فیلممون. وقتی ما مثلا من یه مستندی میدیدم تو صدا سیمای خودمون که یه شخصی رو میخواستن که خیلی ذلیل و خیلی ضعیف نشون بدن، خیلی هم خوب کار شده بود یعنی اون مستنده. حالا نمیگم در مورد چی بود، نگو. آره نمیگم در مورد چی بود، حالا بعدا به خودت میگم. در موردش کار کرده بودم و از یه شخصی داشتم مصاحبه میکردم. بعد خودشم خیلی جالب بود، تو راه پله داشتم باش مصاحبه میکردن. شاید تصویر برداره سپایه همراهش نبود. به خاطرم از اون شخص داشتم مصاحبه میکردم و از زاویه بالا ازش فیلم میگرفتن. خواه ناخواه تو ناخودآگاه مای بیننده این حس ایجاد میشد که طرف خیلی ضعیفه. بعد سیاه‌سفیدش هم کرده بودن. خب خیلی طرف ضعیفه. اگه این زاویه رو از پایین میگرفتن و شخص اینجوری دیده میشد، هیچ موقع نمیتونست در مورد ضعیف بودنش و بد بودن زندگیش حرف بزنه. خب زاویه دوربین خیلی تأثیر گذاره روی معنی که ما میخوایم مخاطب از اون ویدیو و از اون تصویر بگیره. حالا یه نکته‌ای هم اینجا به نظرم اضافه کنیم بهتره. الان در مورد حالا سبک‌ها صحبت کردیم، مثلا توی فشن یا توی ادیتوریال یا حتی توی عکاسی محصول و همچنان تو کادرهای سینمایی زیاد در این قید و بندها نیستن. درسته اون حسی که شاید به مخاطب بده از پایین، از بالا یا آی لول بودنش،
گاه هم بنا به تشخیص کارگردان، بنا به تشخیص عکاس و فیلمبردار، تصویرهایی کار میشه که اتفاقا شاید برعکس، شاید میاد از پایین میگیره که تحقیر بکنه فرد رو، یا از بالا میگیره که یه بزرگ نمایی بهش بده. یعنی اینو میخوام بگم که اون قید و بندهایی که از قدیم رایج بوده آره قطعا الان همینطوره. در سینما گفتیم و دیگه. در واقع توی فشن حالا بیشتر دیده میشه. عکاسای فشن دیوانه که حالا چه در ایران چه در سراسر دنیا دارن کارهای عجیب غریبی میکنن. به نظرم این خیلی فراتر از معنا رفته و خیلی فراتر از این کلیشه های رایج حرکت کرده که خیلی خوبه به نظرم قید و اینا بند رو خاصی بگیم. داشته آره. باشه. آره گفتیم دیگه، تو کادربندی و ترکیب بندی گفتیم هنر هیچ موقع چارچوبی نداره. خب حتی اگر کارگردان و عکاس تصمیم بگیره با زاویه های لول میتونه به اون شخص قدرت بده. حتی اگه بخواد یک طرف رو تحقیر کنه و ضعیف بودنش رو نشون بده، میتونه حتی با زاویه لو لول هم این حس رو به مخاطب منتقل کنه. به خاطر همین ما زیاد قید و بند این چیزا نمیشیم و اینا تو اوایل عکاسی و تصویربرداری برامون مهمه که ما این حس رو و این چیزا رو آموزش ببینیم، بعد خودمون میتونیم به راحتی بشکنیم. در مورد اینا هم گفتم دیگه، یه محتوای جداگونه دارم، زیاد در موردش توضیح نمیدیم که البته زیاد توضیح میدیم. بله خب زیاد توضیح زیاد میدیم ولی زیاد توضیح نمیدیم که اکثرشو میتونن بچه‌ها تو محتواهای جداگونه صرف به خاطر همین محتوا ببینیم. بریم سراغ اون یکی سوال. تعمیر پشت دوربین نیست، خیلی محتوا مفصله، خیلی داریم سوالهایی که اکثر بچه ها ازمون میپرسن رو براتون میگیم، به خاطر همین خیلی دارم توضیح میدم و امیرم هی میگه که بابا زیاد توضیح نده، تایم ویدیومون دیگه بیش از اندازه داره میره جلو بالا، ولی میخوام که کلا این مسائلمون حل بشه دیگه، زیاد دغدغه‌ای تو ذهنمون نداشته باشیم. داداش میکروفون من بازه. میکروفون بازه. دست شما. اب نداره بچه از خودمون. چی گفتید حالا من نشنیدم. گفتم امیر تا اینجا نیست، اینو بهتون بگم که امیر هی میگه که زیاد داری توضیح میدی ولی نه آقا زیاد بگو واچ تایم بره بالا، چیکار داری شما؟ نه حالا به غیر واچ تایم بعضی مسائل هست که امیر ما وقتی خیلی خلاصه از روش رد میشیم کامل مشخص نمیشه، اون معنی رو بهمون نمیده، ما به خاطر همین مجبوریم که زیادی توضیح بدیم. آب بخور. دست شما در نکنه. اسپانسر عزیزمون. خب بریم ادامه محتوا. حامد جان در مورد هی میگم حامد جان نگو، هی میگم حامد جان. دوست دارم عزیزم، دوست دارم، خیلی دوست دارم. شکلات دوست دارم. آقا در مورد پس زمینه شلوغ پرسیدن که چرا عکس رو خراب میکنه. در مورد پس زمینی شلوغ که چرا عکس رو خراب میکنه، شاید منظورشون این بود که وقتی ما از حالت پورتریت یعنی استفاده نمی کنیم تو گوشی ها یا تو عکاسی، هی به میکروفون دست نزن، هی صدا پخش میشه اونجا. خب باش. بعد حتما منظورشون در مورد این بود که ما وقتی داریم عکاسی تخت انجام میدیم، یعنی به صورت اینکه دیافراگممون بازه، هیچ عمق میدانی نداریم، دیافراگممون بسته تره و عکسمون تخت ایجاد میشه، به خاطر همین فضای بک‌گراندمون روی عکسمون تأثیر گذاره. اینو اینجوری جواب بدم، خیلی روش مانور ندیم، خیلی روش توضیح ندیم، در مورد اینکه اگه میخواین جزئیات تصویرتون کمتر باشه، یعنی بیشتر به اون سوژه‌تون بپردازین، من دارم در مورد عکاسی پورتره حرف میزنم یا فرق نمیکنه تو عکاسی محصول و تبلیغاتی، اگه میخواین روی محصولی فوکوس داشته باشین، تمرکز داشته باشین، دیافراگمتون رو باز کنین، بذارین بقیه جاها بلور بیفته، عمق میدان داخل عکستون بیشتر بشه، به خاطر همین جزئیاتتون کمتر میشه و تمرکز روی سوژه‌تون بیشتر میشه. ولی اگه میخواین یه عکس پر دیتیل و پر جزئیاتی داشته باشین، یا باید روی حالت تو گوشی ها رو حالت واید عکاسی کنین که همه جا رو تخت داشته باشین، یا وقتی دارین تو دوربین عکاسی میکنین دیافراگمتون رو ببندین که همه جا
تخت باشه، همه جا پر جزئیات باشه. آقا بریم بحث نورپردازی. نورپردازی نورپردازی اصلا نورپردازی خودش یه محتوای یه ساعته دیگه است. حالا بریم. حالا سوالی که تو عناوین اولین سوال مطرح شده در مورد وایت بالانسه یا همون تراز سفیدی. در مورد وایت بالانس یا درجه کلوینمون یا همون دمای تصویرمون، دمای تصویرمون یا به زردیه یا رو به آبی تره. حتما تصویرهایی رو دیدین که خیلی آبی تره و حتما تصویرهایی رو دیدین که خیلی نارنجی تور و قرمز توره و زرد توره. حتما مثال هاشم وقتی دارم میگم اینجا بغل تصویر میارم که بهتر متوجه بشین. دمای تصویرم روی معنی تصویر و عکسمون قطعا تأثیر گذاره و حتما عکاس و کارگردان وقتی داره با دمای تصویر پایین تر یا دمای تصویر بالاتر عکاسی و تصویر برداری میکنه، حتما یه معنی رو میخواد به مخاطب القا بکنه. ما اگه بخوایم در مورد دمای تصویر امیر حرف بزنیم، اینکه چه معنی هایی داره و چه زمانی از اینا استفاده میکنیم خیلی مفصله، خیلی خیلی مفصله. در مورد حتی در مورد الان یادم افتاد در مورد دمای تصویر همون وایت بالانسمون یه محتوای جدا هم دارم، تو دیسکریپشن حتما لینکشو میذارم که اونجا کامل متوجه بشین که ما درجه کلوین های متنوع داریم داخل دوربینمون. مثلا میگیم که درجه کلوین نور خورشیدمون 5800. خب این نسبت به تصویرمون، نسبت به اون معنی که میخوایم به تصویرمون بدیم قطعا تأثیر گذاره و خیلی متفاوت از اونیه که میخوایم مثلا یک شخصی رو در یک فضای اتاق خب تنها نشون بدیم. ما اونجا میایم از فضای آبی تر استفاده میکنیم که شخص رو تنهاتر و چی میگن خیلی منزوی طور القا بکنیم به مخاطب. ولی وقتی میخوایم دمای تصویرمون رو به گرمی و نارنجی طور ببریم، اونجا میایم دما رو به زردی میبریم تا یه فضای دوستی و گرمی رو ایجاد بکنیم و این سبک و سبک‌های متفاوت رو ما تو کارگردان‌های مختلف می‌بینیم که یا از فضای سرد استفاده می‌کنن یا از فضای گرم استفاده می‌کنن. حتی در یک قاب ثابت کارگردان و عکاس میتونه تصمیم بگیره که یک فضای منفی میگیم دیگه، یک فضای گرم و سرد رو با همدیگه داشته باشه، یک تضادی رو ایجاد بکنه. این موقع بازم عکاس و کارگردان میخواد یک مفهوم جداگونه به مخاطب بده. در مورد وایت بالانس من زیاد نمیرم روی تنظیمات دوربین. در مورد تنظیمات دوربین گفتم اگه بچه‌ها بخوان در مورد اون یه محتوای جدا تهیه کردیم قبلا. آقا در مورد استفاده از نور طبیعی و مصنوعی پرسیدن، کدومش بهتره؟ در مورد نور طبیعی و مصنوعی اینطوری میشه گفت که نسبت به اون سبک و ژانری که ما داریم کار میکنیم خیلی با هم دیگه تفاوت دارن، ولی اوایل عکاسی بهتره که ما از نور طبیعی استفاده کنیم، به خاطر اینکه نورهای مصنوعی کنترل بیشتری رو میخواد، یادگیری و آموزش بیشتری رو میخواد، ولی ما بهتر میتونیم با نور طبیعی هم کار بکنیم. مثلا بعضی از بچه‌ها که آنلاین شاپ دارن میتونن داخل اتاق‌هاشون با نصب یه دونه پارچه سفید یا پرده سفید یه نور ملایم داخل اتاق‌هاشون داشته باشن و بتونن که عکاسی محصول خودشون رو به راحتی انجام بدن. به نظرم یه محتوایی باید تولید بشه از سمت شما برای این نورهای مصنوعی، برای نورهای مقرون به صرفه مصنوعی، برای کسایی که حالا آنلاین شاپ دارن بالاخره میخوان تولید محتوا بکنن و خب نمیخوان در اوایل کار هزینه زیادی صرف این بکنن. ولی گفتم دیگه بهتره قبل از ورود به نورهای مصنوعیمون یه یادگیری و آشنایی با نورهای طبیعی رو داشته باشن، بتونن با نور طبیعی عکاسی و فیلم برداری کنن،
بعد بیان آموزش ببینن و نورهای مصنوعی رو داخل کارهاشون بیارن. چون بعضی از پروژه ها و بعضی از عکاسی ها و تصویربرداری هامون همشون با نور خورشید نمیتونیم اجرایی بکنیم، باید نور مصنوعی داشته باشیم که بتونیم با نور مصنوعی اون چیزی که میخوایم رو در بیاریم. در مورد نورپردازی هم بگم، ما یه محتوای دیگه هم قبلا ضبط کردیم در مورد الگوهای نورپردازی داخل عکاسی پورتره. بچه ها میتونن اون محتوا رو ببینن. ما کامل تو اون محتوا گفتیم که نورهای مصنوعیمون رو از چه زاویه‌ای به سوژه‌مون بتابونن تا بهترین خروجی و اون الگوی نورپردازی رو بتونن در بیارن. بسیار خوب. چه لنزی برای شروع مناسبه حامد؟ چه لنزی برای شروع مناسبه؟ بیایم این سوال رو یکم کلی‌تر جواب بدیم. اینکه بعضی از بچه‌ها میپرسن که ما میخوایم عکاسی رو شروع کنیم، چه دوربینی و چه لنزی بگیریم؟ خب من یادم اوایل قبل از اینکه اینو بگم، اگه پول دارین دوربین خوبی بگیرین. اگه مشکل مالی ندارین، اگه مشکل هزینه کردن ندارین، دوربین خوبی بگیریم. ما تو کشورمون هیچ موقع به این مواجه نشدیم که بعد از چند سال یه چیزی ارزون بشه. ما هر موقع خواستیم یه چیزی رو بگیریم گرونتر شده، بعد سالها گرونتر شده، ما دیگه نتونستیم اون دوربین و اون لنز رو بگیریم. من بهتون پیشنهاد میکنم اگر مشکل هزینه کردن رو نداریم، بهتر دوربین و لنز خوبی رو بگیرین، گرون قیمتی بگیرین. حتی اگر نتونین هم استفاده بکنین، یک دوربین و لنز خوبی بگیرین تا در آینده بتونین حتی با فروش اونم یه لنزی و دوربینی بگیرین که بتونین استفاده کنین. ولی در مورد اینکه خوردم بازم به میکروفون، ولی در مورد اینکه چه لنزی و چه دوربینی بگیریم، اول باید تصمیم بگیریم به این که ما قراره فقط عکاسی کنیم، فقط قراره تصویر برداری بکنیم، یا هر دوتای اینا رو انجام بدیم. بعضی از دوربین ها مختص به عکاسیه، نباید با اونا تصویر برداری کنیم. اگه تصویر برداری میکنیم قابلیت اینو دارن ها، ولی وقتی داریم تصویر برداری میکنیم داریم به سنسورش فشار وارد میکنیم. خب این در مرور زمان استهلاک بیشتری رو برای دوربین ما میاره. بعضی از دوربین ها صرف فقط به خاطر تصویر برداری و فیلم برداری تهیه شدن، تولید شدن، و بعضی هم برای هر دوتا تولید شدن. ما اول باید تصمیم بگیریم که عکاسی میخوایم یا تصویر برداری میخوایم یا هر دوتای اینا رو میخوایم. نمیشه صرف گفت فقط یک مارک خوبه، مثلا کنون خوبه، سونی خوبه یا نیکون خوبه. نه، هر ستای اینا قطعا خوبن. هر برندی خوبه که تا الان اسم در آورده. ما این رو میتونیم به قطعیت بگیم، ولی میتونیم نسبت به اون شرایطی که ما الان فعلا قرار داریم، نسبت به اون بودجه مالی که ما قرار داریم، کدوم برند و کدوم مدل از اون برند فعلا نیازهای ما رو برطرف میکنه. و قطعا امیر خیلی تاثیرگذار این که ما داخل کشورمون کدوم تجهیزات رو بیشتر داریم، کدوم دوربین پشتیبانی بیشتری میتونیم قطعاتش رو گیر بیاریم. مثلا ما اگه بیایم دوربین فوجی فیلم بگیریم، میدونیم که تو کشورمون زیاد تجهیزاتی براش نمیتونیم پیدا کنیم، ولی برند دوربین های کنون، نیکون، سونی به وفور داخل بازار ما میتونیم قطعاتش رو اگر به مشکلی خوردیم میتونیم تهیه بکنیم. سوال در مورد چی بود؟ سوال در مورد اینه که چه لنزی بگیریم؟ آره چه لنزی مناسبه شروع عکاسی؟ اگه بخوایم لنز ثابت یا همون پرایم بگیریم، قطعا کیفیت بهتری رو خواهیم داشت، بوکه بهتری یا همون بلور شدگی پشت بکگراند یا همون پشت سوژه رو بیشتر خواهیم داشت، چون اکثرا لنزهای پرایممون یا همون لنزهای ثابتمون، لنزهای فیکسمون با دیافراگم بازتری هستن. خب یعنی
لنز 50 با f 1.8 عرضه میشه. اکثرا ما این رو میتونیم ببینیم. f 1.4 هم داریم، ولی داریم در مورد لنزهای کم قیمت صحبت میکنیم دیگه. لنز ثابت کیفیت تصویرمون رو بهتر میکنه قطعاً، ولی اگه بخوایم تصویرمون رو نمیخوایم محدود به یک زاویه دید باشیم و یک کادری باشیم، بهتره که از لنزهای نورمال استفاده کنیم، از لنزهای زوم استفاده بکنیم. مثلا لنز اوایل کار معمولا 1855 استفاده میشه یا 1835، تو نیکون ها 1840 استفاده میشه. و اگر یکم بودجه مالیتون بهتر باشه، من بهتون پیشنهاد میکنم که تو اوایل عکاسی لنزهای زوم بگیرین، یعنی 1835 یا 1840، تا هم بتونین عکس‌های تله رو تجربه کنین، لنزهای واید، عکس‌های واید رو تجربه کنین و همه اینا باعث میشه که شما تصمیم بگیرین که تو آینده کدوم لنز بیشتر به دردتون میخوره. بسیار خوب. اشاره کردی به زوایای دوربین، به اینکه زوایای لنز، البته اینکه واید باشه، تله باشه، مدیوم باشه. بله. در مورد اینا برامون صحبت بکن که زاویه باز یا زاویه بسته یا به اصطلاح تله در کجا کاربرد داره. اونم نسبت به سبک و ژانری که داریم ما کار میکنیم خیلی تأثیر گذاره. مثلا اگه ما میایم در مورد عکاسی چی میگن، عکاسی ماکرو، خب عکاسی ماکرو داریم عکاسی میکنیم، یعنی اون ژانر رو انتخاب کردیم، باید لنزهای ماکرو تهیه کنیم یا از اکستنشن ها تهیه بکنیم، نسبت به اونها بتونیم عکاسی ماکرو رو انجام بدیم. یا عکاسی چی میگن، عکاسی لندسکیپ، ما بهتره دوربین لنز زوم داشته باشیم، هم بتونیم عکاسی واید بکنیم، هم بتونیم عکاسی تله داشته باشیم. ما مثلا یک کادر رو میپسندیم ولی خیلی دور از ما نمیتونیم به اون محیط خیلی نزدیک بشیم، باید لنز زوم داشته باشیم، لنز تله داشته باشیم تا با استفاده از اون لنز تله ما بتونیم اون کادری که مد نظرمونه با اون عکاسی کنیم. یا مثلا تو عکاسی معماری ما نمیتونیم با لنزهای تله عکاسی معماری داشته باشیم. خب بیشتر عکاسی معماری با لنزهای واید انجام میشه، یعنی اون محیط و اون عظمتی که ما میخوایم از یک محیط و یک مکانی داشته باشیم با لنزهای واید ممکنه. خب ما باید لنزهای واید تهیه بکنیم اگر عکاسی معماری رو مد نظر داریم، نسبت به اون لنز ما بتونیم بهترین خروجی رو داشته باشیم. و همین بود دیگه منظورت؟ آره بله بله درست. حالا نسبت به چیزا متفاوته دیگه. ما مثلا تو عکاسی پورتره میایم بیشتر بالای 50 استفاده میکنیم، خود 50 85 خودش یا 90 ماکرو خودش یا حتی 100 تو دوربین های کنون. ما بهترین خروجی رو تو عکسای پورتره میتونیم از این لنز ها بگیریم. بسیار خب. حامد جان، اعدادی که گفتی 50 85 نمیدونم 1835 اینا چی ان دقیقاً؟ آره اینو میپرسن بچه ها که این که صحبت میکنیم در مورد 1855 1835 یا اعدادهای متفاوت، اینا چی هستن؟ یا حتی 50 ثابت خودش، 85 ثابت خودش، اینا چی هستن؟ اینا رو ما بهش میگیم فاصله کانونی، یعنی فاصله ای که سنسور تا لنز قرار داره ما بهش میگیم فاصله کانونی. و همین فاصله کانونی رو ما روی لنز هامون میتونیم ببینیم که از 18 تا 135، از 18 تا 55، از واید تا تله بودنش، از واید تا نورمال بودنش رو همون لنز برامون ثابت میکنه، همون لنز برامون تعبیه میکنه که ما بتونیم لنز عکس واید بگیریم یا عکس تله بگیریم. به خاطر همین ما همین اعداد رو، یعنی میگم ما یعنی تو عکاسی ها این اعداد تعبیه شدن تا ما به راحتی بتونیم تشخیص بدیم که الان اینجا چه لنزی رو باید استفاده کنیم. مثلا لنز 18 رو ما تو لنز 1855 میگم، تو 18 رو ما تو عکاسی معماری استفاده میکنیم، تو عکاسی لندسکیپ و منظره یا حتی اجتماعی و مستند استفاده میکنیم تا فضای بیشتری رو داخل عکسمون داشته باشیم.
در لنز های تله و در فاصله کانونی های بالاتر مثلا 55 85 یا 100 خودش یا 70 200 خودش. خب ما میایم دوربینمون و زاویه دوربینمون محدودتر میشه دیگه. ما فقط یک قسمتی از اون کادر رو میتونیم داخل تصویرمون داشته باشیم که اونم اوایل کار گفتم. نسبت به کارمون گوشیم داره زنگ میخوره، اینجا قطعش کنیم. نسبت به اون سبکی که داریم کار میکنیم متنوع. حامد در مورد فاصله کانونی یا فوکال لنز صحبت کردیم. فوکال لنز چه ارتباطی داره با سرعت شاترمون و شارپ بودن یا تار بودن عکسامون؟ آره خیلی سوال خوبیه، مخصوصا تا اوایل عکاسی باید این رو یاد بگیریم، اینکه فاصله کانونیمون خیلی ربط داره به سرعت شاتری که ما داریم انتخاب میکنیم. شما اینجوری در نظر بگیریم، ما هر فاصله کانونی رو در نظر میگیریم، مثلا داریم با فاصله کانونی 18 عکاسی میکنیم یا با فاصله کانونی 50 عکاسی میکنیم، 2 برابر اون رو حداقل 2 برابر اون رو باید سرعت شاتر در نظر بگیریم اگر میخوایم عکسمون شارپ باشه، یعنی هیچ گونه محو شدگی داخل تصویرمون نداشته باشیم. یعنی اگه داریم با سرعت فاصله کانونی 50 عکاسی میکنیم، لنزمون 50، باید سرعت شاترمون رو 1/100 در نظر بگیریم که هیچ گونه کشیدگی تصویر یا لرزش دستمون ایجاد نشه. و یا اگه داریم با سرعت شاترهای پایینتر این رو عکاسی میکنیم، بهتر از سه‌پایه استفاده کنیم تا تثبیت تصویرمون ایجاد بشه و هیچ گونه لرزش تصویرمون نباشه، لرزش دستمون نباشه داخل تصویرمون. پس ما وقتی نورمون کمه یا داریم از یک تکنیک خاصی استفاده میکنیم، مثلا داریم عکاسی لانگ اکسپوز انجام میدیم که مجبوریم سرعت شاترمون رو بیاریم پایین تر، خب بهتره که از سه‌پایه استفاده کنیم. حالا بحث گیمبال و استابلایزر و فلان ربطی به فیلم برداری داره که در مورد سوالات رایج فیلم برداری حتما در مورد اون یه ویدیوی دیگه اختصاص میدیم. اگه دوست داشتین در مورد فیلم برداری حتما تو کامنت ها برام بنویسین که این موضوع رو هم چیز کنیم. چی شده؟ هی پشت دوربین نور بسته است. نور بک‌گراند و باتریش تموم شده، اونو من وصل کنم بیام. خب بریم ادامه بحث. سوال دیگه حامد در مورد ادیت و ویرایش و پس پردازش یا اصطلاح تخصصیش پست پروداکشن بچه ها پرسیدن، اینکه آیا اصلا لازم ما پست پروداکشنی داشته باشیم؟ آیا ما در رابطه با حالا عکاسی جی پیگ و راو اینا رو چطور باید مدیریت بکنیم؟ مهمه دیگه، به نظرم باید در موردش صحبت کرد. عکس مهمیه، موضوع مهمیه. اکثر بچه‌هایی که وارد عکاسی میشن تو بحث جی پیج و راو میمونن که چه تفاوت‌هایی با هم دیگه دارن و ما باید با چه فرمتی عکاسی کنیم. در مورد ویرایش و ادیت اگه بخوایم برنامه معرفی کنیم، ما برنامه‌های متنوعی برای ادیت و ویرایش داریم، ولی به شخص به نظر من هیچ کدوم جای فتوشاپ رو نمیگیره. ما برنامه متنوع داریم، کپچر وان داریم، لایت روم داریم، یا امیر برنامه های دیگه اگه از برنامه فیز وان داریم، حالا برای دوربین های فیز وانه؟ نه لزوما میشه که برای عکسای دیگه هم استفاده. من کار نکردم برو، یعنی اکثریت با فتوشاپ کار میکنم و فتوشاپ میشه گفت که بیس این کاره، یعنی باید یاد بگیریم فتوشاپ رو تو عکاسی و اینا. ولی اینجا سوال مطرحه که آیا برای عکس هامون باید ادیت بزنیم یا نه؟ خب اول اینو جواب بدیم. در مورد این من اینطوری بهتون بگم، اینم بازم ربطی به ژانر و سبکی که داریم ما عکاسی میکنیم خیلی ربط داره. ما اگه داریم در مورد داریم عکاسی اجتماعی یا مستند انجام میدیم، ادیت چندان چیز به درد بخوری تو این ژانر نیست. خب ما میتونیم نهایت یکم رنگ ها و نوردهیمون رو کنترل کنیم، یعنی یه ادیت و اصلاح رنگ و نور انجام بدیم،
در همین حد کافیه. ولی اگه میخوایم در مورد عکاسی پورتره یا بیوتی یا فشن کار بکنیم، خب ما باید ابزارها و ویرایش هایی که در مورد این ژانرها هست رو یاد بگیریم تا بتونیم خروجی حرفه‌ای تری رو ارائه بدیم. در مورد نمایشگاه هایی که بین المللی برگزار میشه، ما بعضی از نمایشگاه ها رو داریم که فقط یک چارچوبی رو برای ما تعیین میکنه که ما فقط ادیت رنگ و نور رو دستمون بازه که انجام بدیم. یعنی راو یا خام اون عکس رو از ما میخوان که ما که ببینن چه مقدار ادیت روی اون عکس ایجاد شده. یعنی بعضی نمایشگاه ها، من یه مجموعه سورئالی دارم که ایشالله بعد چند ساله دارم کار میکنم، هنوز تمام نشده، که ایشالله بعد چند سال اونم تمام میکنیم، در موردش حسابی حرف دارم. در مورد اون من داشتم تحقیق میکردم، در مورد یکی از نمایشگاه ها نوشته بودن که حتی اگر تو مجموعه سورئال ما گاهم مجبوریم که یک المانی رو به عکسمون اضافه کنیم، مثلا یک کلاغی رو به عکسمون اضافه کنیم، خب تو چارچوب های اون نمایشگاه نوشته بودن که اگر ما همچین کاری رو میکنیم باید عکس اون کلاغ رو هم خودمون گرفته باشیم، نه اینکه عکس رو خودمون بگیریم، عکس کلاغ رو از اینترنتی یا از یه جایی برداریم، از یه شخص دیگه ای برداریم اونو استفاده بکنیم. نوشته بودن که عکس رو تمام و کمال باید در اختیار ما قرار بدیم، ما در مورد اون تصمیم گیری بکنیم. اون بعض نمایشگاه فلانه، ولی در مورد اکثر بچه ها تولید محتوا میکنن دیگه، برای عکاسی تبلیغاتی میکنن، عکاسی از غذا میکنن، عکاسی کفش یا عکاسی محصول و لباس و اینجور چیزا. خب بهتره که ادیت رو بلد باشین. بعضی از ضعف هایی که ما تو عکاسی، حالا نسبت به اون شرایطی که اونجا داریم، تو محل پروژه داریم، تو محلی که داریم عکاسی میکنیم داریم، با ادیت میتونیم این نقص ها رو ویرایش بکنیم و خروجی حرفه‌ای تری رو ارائه بدیم. در مورد جی پیج و راف، اینکه ما با چه با فرمتی عکاسی کنیم، امیر یکی از سایت ها یه مثال خیلی خوبی رو نوشته بود، اینکه جی پیج و راو چه تفاوتی با هم دارن. البته در مورد جی پیج و راو چه تفاوتی با هم دارن یه محتوای دیگه هم قبلا ضبط کردیم، بچه‌ها میتونن به کلی اونجا ببینن، ولی خلاصه ترش رو اینجا بگم. نوشته بود که جی پیج مثل این میمونه که ما نون داشته باشیم، یا شیرینی داشته باشیم، یا کلوچه داشته باشیم، یا انواع اقسامی که با آرد تهیه میشه. ولی راو مثل اینه که ما خمیر داشته باشیم، مثل اینه که ما آرد داشته باشیم. با اون آرده، با اون خمیره ما هم میتونیم انواع شیرینیجات رو درست کنیم، حتی سنگک درست کنیم، حتی لواش درست کنیم، حتی بربری درست کنیم. این نسبت به طرز تهیه ما مونده. جی پیج یه چیزیه که فشرده شده، یه چیزیه که دست و بالمون باز نیست برای ادیت و ویرایشش، ولی راو یه چیز خیلی خامه، مثل همون خمیره. ما از همون خمیر، از همون راو، عکاسی خام، عکس خام، خروجی های متنوع و مختلفی نسبت به سبک و ژانری که داریم میتونیم تعیین کنیم. پس خیلی مثال خوبی بود برای من، اینکه خیلی برای ما این موضوع رو واضح میکرد که عکاسی راو با عکاسی خام با عکاسی جی پیج چه تفاوتی با هم دارن. بسیار خب. اینجا چند تا سوال حالا مطرح شد در مورد اینکه چطور نویز عکس‌ها رو کاهش بدیم، رنگ رو بهتر بکنیم، عکس‌های سیاه‌سفید بهتری بسازیم، کادربندی رو، عکس پورتری حرف. حالا من چیز نمی‌کنم. به نظرم اینا مسائلی هستن که باید بیشتر به مرحله صورت ویرایش باید توضیح داده بشه. آره. یه چیزای تئوری نیستن که ما بیایم اینجا. عملی ان اینا چیزایی هستن که به اصطلاح پشت سیستمی ان. آره، اینا باید پشت سیستم باشه و توضیح داده بشه. هرچند بالاخره همونطور که شما گفتی نسبت به شرایط عکس، نسبت به معنایی که ما میخوایم در واقع ارائه کنیم و جهت‌دهی عکس یا حتی ویدیویی که میخوام در واقع فرق بدیم فرق میکنه. آره.
این سوالات به نظرم خیلی کلی آره هن. خیلی کلیه، نمیشه در مورد اینا جواب قاطعانه داد، ولی در مورد گفتی یه دونه عکس سیاه‌سفید، چگونه عکس سیاه‌سفید بهتری بگیریم. بله. من یادم موقعی که تو دانشگاه درس میخوندیم ما یه واحدی داشتیم عکاسی سیاه‌سفید. بعد استادمون یه نکته خیلی خوبی گفت، اینکه رنگ ها رو کلا از عکستون حذف کنین، حتی از چشمتون حذف کنین، حتی داخل دوربینتون پیکچر پروفایلتون رو بزنین رو مونوکروم. خب که عکس سیاه سفید بگیرین، اینطوری عادت میکنین اون کادر و اون ترکیبی که بستین رو به حالت سیاسفید داشته باشین. حتی ما داخل این ادیت هایی که انجام میدیم داخل دوربین روی راو انجام نمیشه، فقط روی خروجی جی پیج که داریم میبینیم تأثیر گذاره. ما عکس رنگی هم خواهیم داشت و عکسی که سیاه سفید داریم میبینیم خیلی برامون ملموستره، خیلی برامون تداعی اینه که ما چطور میتونیم عکس بهتری رو بگیریم. آیا باید نور اضافه کنیم، آیا باید یه کاری بکنیم که عکس سیاه سفیدمون، حتی داخل عکس سیاه سفیدمون ما میتونیم از فیلترها استفاده کنیم، از فیلتر قرمز یا فیلتر آبی استفاده کنیم. مثلا ما میایم از فیلتر قرمز استفاده میکنیم که آسمونمون خیلی تیره تر باشه، یا حتی میاییم از فیلتر قرمز استفاده میکنیم که صورت هامون روشن تیره تر باشه. همه اینا رو ما تو عکاسی سیاه‌سفید داریم. عکاسی سیاه‌سفید خودش یه مبحث خیلی کلیه که ما خیلی میتونیم روش مانور بدیم، ولی اگر میخوایم داخل ادیت و ویرایش این حرکات رو انجام بدیم بهتره که یکم ادیت و ویرایش رو بلد باشیم تا اون معنی و چیزی که میخوایم مخاطب دریافت کنه رو ما بتونیم داخل عکسمون بیاریم. خب بسیار خب، سوال ها تقریبا به نظرم پوشش داده شدند، ولی به نظر می خیلی سوال خوبیه. چه اشتباهاتی در بین مبتدی ها رایجه حالا به نظر خودت؟ اینکه در رابطه با نور، در رابطه با نمیدونم سبک عکاسی، در رابطه با حتی تجهیزات. من اینو احساس میکنم با یه چیزی رو اضافه بکنم از این جهت که اوایل صحبت ما اشاره کردیم به این که از اولش در پی این نباشند مبتدی ها که من سبک خودم رو برم جلو، من بشکنم، من نمیدونم فراتر از بیسیکا، فراتر از اون چارچوب ها برم. این به نظرم خیلی حائز اهمیت برای مبتدی ها. ما تا زمانی که ندونستیم، آموزش ندیدیم، ما باید بدونیم چی رو میشکنیم. بله دقیقاً. باید بدونیم چارچوبمون چیه تا بتونیم از اون فراتر بریم. حالا نکته‌ای هم هست شما اضافه کن. به نظرم این آخرین سوالمونه. بله این آخرین سوالمونه و خیلی جنبندی خوبیه برای این محتوامون، این که چه اشتباهاتی رو عکاسان آماتور انجام میدن. اینو من میخوام از خودم مثال بزنم. از موقعی که اوایل کار حرفه‌ایم بود و میخواستم این کار رو شروع کنم. من سال 96 وارد دانشگاه شدم و از قبل سال 96 قشنگ یادمه امیر، من یه کتابی در مورد، حتی اونجا الان دارم، یه کتابی گرفتم در مورد عکاسی دیجیتال. خب من در مورد فعلا دوربین نداشتم، من آموزش دیدم، خیلی از مطالب رو یاد گرفتم قبل از اینکه دوربین داشته باشم، ولی بعد از اینکه این دوربین اومد دستم همه چیز صفر شد. میخوام اینجوری بگم که ما هر چقدر آموزش ببینیم، هر چقدر به صورت تئوری این مطالب رو یاد بگیریم، عکاسی یه چیزیه که عملیه. باید عکاسان آماتور تجربه کنن تا یاد بگیرن. نمیشه که مثلا طرف بشینه عین مثلا چیه، عین سیمکشی مثلا ساختمون خب طرف هی میشینه کتاب میخونه که نول با فاز همچین فرقی میکنه، فازمتر این کار رو میکنه، فلان کار رو میکنه. اوکی، اصلا نمرش هم 20 شد. خب ولی باید اون نفر فازمتر رو دستش بگیره، ببینه کدوم برق داره کدوم برق نداره.
باید عملی اینا رو تجربه کنه. عکاسی هم عین همینه. عکاسی رو باید تجربه بکنین. قشنگ یادم من اوایل کار وقتی وارد عکاسی شدم اینطوری در نظر گرفتم که عکاسی فقط پورترست. من کلا با این سبک دانشگاه وارد شدم. خب ولی رفتم عکاسی آسمان شب انجام دادم، عکاسی طبیعت انجام دادم، عکاسی منظره انجام دادم، عکاسی پورتره انجام دادم، عکاسی تبلیغاتی انجام دادم، حتی داخل دانشگاه میگم. حالا بعدش که پروژه های متنوع گرفتیم و در موردش کار کردیم. در مورد هر کدوم از اینا یه تجربه هایی برای من کسب شد و نمیشه گفت که قبل از آموزش و قبل از یادگیری تو سبکت رو مشخص کن. نمیشه. آره آدم یه چیز علاقه‌ای داره که من به فلان چیز علاقه دارم، ولی نسبت به شرایط بازار و نسبت به ما عکاسی رو خیلی از بچه‌ها یاد میگیریم که ازش پول کسب کنیم. خب ما باید ببینیم که شرایطی که داخل بازاره ما کدوم سبک از عکاسی و کدوم ژانر از عکاسی رو باید انتخاب کنیم تا مشتری خوبی رو داشته باشیم، تا پول داشته باشیم، تا بتونیم سراغ علاقه های خودمون بریم. من الان به شخص خودم میتونم بگم که عکاسی سورئال خیلی دوست دارم، ولی آیا میتونم داخل این بازار از عکاسی سورئال پول در بیارم؟ خب قطعا نه. فکر نکنم. خب پس باید تجربه کنیم، عکس های متنوع بگیریم، در ژانرهای مختلف عکاسی بکنیم تا سبک و ژانر خودمون رو مشخص کنیم و در اون ادامه به صورت حرفه‌ای جلو بریم. ولی سوالمون کلا در مورد اینه که چه اشتباهاتی رو عکاسان آماتور انجام میدن. حالا من یه چیزایی که تو ذهنمه از تجربه‌های خودم تو اوایل خودم که عکاسی میکردم اونا رو میخوام به بچه‌ها بگم. این که تو هم اگه یادت اومد حتما همین بگو. حتما با فرمت راو عکاسی کنین. فرمت جی پیج رو فقط به خاطر ما عکاسا به خاطر این گذاشتن که ما فقط ببینیم، نه روی اون چیزی انجام بدیم، ادیتی و ویرایشی انجام بدیم. عادت بکنیم به این که عکاسی راو انجام بدین. اگر فضاتون محدوده، اگر مموری کارتتون کمه، فضاش کمه، مجبورین از جی پیج عکاسی کنین، اوکی جی پیج عکاسی کنین، ولی بهتره که از فرمت راو استفاده کنین. به سپایه عادت بکنین. با سپایه خیلی از کارها و خیلی از تولید محتواها رو میتونین انجام بدین، حتی با سپایه های ارزون. سپایه یه چیزیه که کادرمون ثابت وای میسته. یه الان دوربین خود ما روی سپایه است. خب با سپایه عادت بکنین. حتی چه تکنیک هایی میتونین با این سپایه اجرایی بکنین. همین رفلکتور من میتونم بگم معجزه عکاسیه. واقعا یه چیز شاهکاری اصلا رفلکتور. خیلی ها دست کم میگیرنش، ولی با رفلکتور خیلی کارها رو میشه انجام داد. با نورهای مصنوعی میشه کار انجام داد، با نور طبیعی میشه کار انجام داد، نورهای تیزمون رو حذف کرد. با دیفیوزر داخلش میتونیم عکسای خیلی به شدت شاهکاری رو بگیریم، پورتره‌های خیلی نرم و به دلنشینی بگیریم که با نور تیز اصلا این امکان پذیر نیست. بعد چه اشتباهایی رو عکاسان آماتور انجام میدن؟ ببین یه چیزی بگم، ببخشید امیر، یه چیزی بگم. عکاسی به نظر من یه دریاست. خب ما هر چقدر یاد بگیریم بازم کم یاد گرفتیم، بازم کم آموزش دیدیم. من الانم که الانه برای تولید محتواهای خود یوتیوبم، کانال یوتیوبم آموزش میبینم تا بتونم اون رو به نحوی صحیح ارائه بدم به مخاطبم. بچه ها هیچ موقع به این دام نیفتین که همه چی رو بلدین. به هیچ موقع به این دام خیلی اصلا سم برای این کار. ما هر چقدر یاد بگیریم بازم کم یاد گرفتیم. تا آخرش برین، هر چقدر که تونستین تا آخرش برین تا حرفه‌ای تر عکاسی کنین. جونم امیرزا. میخواستم بگم آخری نداره که. آخری نداره، اصلا ته نداره. الان دقت بکنی
سالهاست داریم ما فعالیت میکنیم، نمیدونم پورتره گرفتیم، محصول گرفتیم، مستند کار کردیم، همایش کار کردیم، نمیدونم این طرف اون طرف، خارج از کشور شما بودید خودتون، تجربه قبرس دارید زندون بله، بچه‌ها تجربه. تو جریانش هست. بله. اخیراً ما داشتیم از لنز ترمز عکس میگرفتیم. بله همه اینجا حالا به اصطلاح ترکیش ما بگیم بدنimiz ötürdü، یعنی بدنمون ول کرد. چرا؟ به خاطر اینکه تجربه عکاسی از لنز ترمز نداشتیم. البته خب منطقیه، شاید برای منی که عکاس پورتره هستم، برای شما حالا تخصصتون محصول و تولید محتواست، هیچ وقت به ذهنتون نرسه که شاید روزی برسه من از لنز ترمز عکس بگیرم، پس برم اینم تجربه کنم. ولی آدم گاهن توی عکاسی، توی تصویربرداری به جایی میرسه که باید قبول بکنه که مثل این که نمیدونم و هیچ اشکالی نداره. مبتدیا شاید با تجربه کردن عکاسی در ژانرهای مختلف، مثل مستند، مثل نمیدونم محصول یا هر ژانر دیگه ای، این احساس درشون ایجاد بشه که خب من عکاسی پورتره رو کردم، پس میتونم عکاسی پورتره بچه‌رم انجام بدم، میتونم بزرگسال رو انجام بدم، میتونم فلان چیز رو، در حالی که اینطوری نیست. نسبت به هر موقعیت، نسبت به هر سن و سال باز متفاوته. آره. در عکاسی محصول، نورپردازی که ما داشتیم در مورد حوله انجام میدادیم، قاعدتا متفاوت از لنز ترمز. خب سختی و آسونیش رو نمیگم، ولی این تفاوت قاعده باید یاد بگیریم دیگه. حاکمه. آره. امیر خوب حرف میزنه. امیر میخوای تو بیا اینجا؟ چشم. ایشالا تو محتوای بعدی. آره امیر، واقعا اینجوریه. ما همیشه باید یاد بگیریم. یه چند هفته پیش رفته بودیم باشگاه اسب سواری و قرار بود از این مسابقه عکاسی کنیم. خب من تجربه عکاسی از مسابقه اسب سواری رو نداشتم. خب در طی اون مسیری که داشتم عکاسی میکردم یاد میگرفتم. الان فوکوسم باید اینجوری باشه. الان عکاسیم باید پی در پی باشه، مولتیپل باشه. خب باید اینجوری عکاسی بکنم تا بتونم یه عکسی رو حالت فریز بگیرم. خب بحثم اینه که دیگه خیلی طولانی شد. بحثم اینه که بچه‌ها اصلا هیچ موقع به این دام نیفتین که همه چی رو بلدین و حتی اگر کسی بهتون این آموزش رو میده، حتی اگر رفیقتون، دوستتون یه آموزش رو میده، یه گاردی رو نگیرین که آره من اینو بلدم. خب ما یه مشاور کسب و کار داشتیم، همیشه میگفت که حتی اگر بلدی نگو، تند جواب نده که بلدم. وقتی این جواب رو میدی مغز دراشو قفل میکنه، دیگه هیچ چیزی رو یاد نمیگیری. تیک میخوره. اصلا حتی اگر ناآشنا باشه اون مطلب برات، دیگه یاد نمیگیره اون مغز. پس اگه بلد نیستین، اگر بلد هستین و اگر بلد نیستین، یاد بگیرین، آموزش ببینین و نترسین از اشتباه عکاسی کردن. تمومه؟ بله تقریبا به نظرم یه جنبندی بکنید، تیتراژو بریم دیگه. آره تیتراژو بریم. ما همیشه اواخر محتواهامون اینجوری میگیم دیگه. خیلی خوشحال شدم که تا آخر این محتوا و این آموزشم با ما همراه بودین. اگه این ویدیو رو دوست داشتین یه لایک برام بزنین که انرژی ما هم بیشتر بشه و کانالمون رو دنبال کنین که تو محتواهای بعدی در مورد عکاسی و فیلم برداری و تولید محتوا، چه با دوربین چه با گوشی، محتواهای خیلی زیادی گذاشته شده تو کانال و قرار کارهای حرفه‌ای تری انجام بدیم و بهتون پیشنهاد میکنم که دنبال کنین تا این آموزش‌ها رو از دست ندیم. آقا امیر ارادت، خیلی ممنونم از شما که تو این محتوا همراه ما بودین. قربان شما، همیشه ازتون یاد میگیریم، همیشه رفیق و استاد ما هستید. قربان شما. امیدواریم که این صحبت ها و این محتواها برسه دست کسایی که نیاز دارن این صحبت ها رو بشنوند و همین. به اصطلاح اون زنگوله رو فعال کنیم. خیلی مخلصیم. مراقب خودتون باشین. خیلی مخلصیم. خداحافظ شما.